فرخروی پارسا پزشک، آموزگار، استاد دانشگاه و فعال حقوق زنان و سیاستمدار ایرانی بود. وی در کابینه دوم و سوم امیرعباس هویدا از سال 1347 تا 1354 به عنوان وزیر آموزش و پرورش ایران فعالیت می‌کرد. در سال 1339 از نخستین زن‌های راه یافته به مجلس شورای ملی و نخستین زن ایرانی بود که در دوران حکومت پهلوی به مقام وزارت رسید. اون در سال 1342 نماینده تهران در دوره 21 مجلس شورای ملی بود و پس از انقلاب 1357 اعدام شد. او در 13 اسفند سال 1301 در باغی خارج از شهر قم زاده شد. مادر وی فرخرافاقا پارسا از فعالان حقوق زنان و مدیر مجله جهان زنان بوده و پدرش فرخدین پارسای کارمند وزارت بازرگانی و مدیر مجله‌های اتاق بازرگانی و صنایع و معادن ایران و عصر جدید بود. فرخرو پارسا تحصیلات ابتدایی خود را در دبستان هما در تهران سپری نمود و برای ادامه تحصیل در دوره متوسطه به دانشسرای مقدماتی رفت و با کسب رتبه عالی به دانشسرای عالی هم راه یافت. فرخرو پارسا در سال 1321 با احمد شیرین سخن ازدواج میکنه. اون در سال 1321 دانشسرای عالی رو با اخذ مدرک لیسانس در رشته علوم طبیعی به پایان میرسونه و به دانشگاه تهران راه پیدا کرد. از همین سال به تدریس در دبیرستان‌های تهران پرداخت و تحصیلات دانشگاهی خود را در رشته پزشکی ادامه داد و تونست در سال 1329 با اخذ درجه دکترا از دانشگاه تهران دانش آموخته بشه. اون همزمان در مدرسه هم درس میداد، در بیمارستان کار میکرد و دوره تخصصی کودکان و نوزادان را در دانشگاه تهران میگذروند. اون کار طبابت را رها میکنه و ترجیح میده که به کار تدریس بپردازه و آموزگار علوم طبیعی و زیست شناسی در دبیرستان ژان دارک میشه. 6 سال یعنی تا سال 1335 در این دبیرستان معلم بود و بعد هم 1 سال مدیر دبیرستان ولی الله نصر میشه. کمی بعدتر در سال 1336 او رئیس دبیرستان نوربخش شد. خودش میگه در دبیرستان نوربخش اون روزها بیش از 110 شاگرد داشتم و روزی که نماینده مجلس شدم با 1850 دختر مدرسه را وداع کردم و باید اعتراف کنم که مدیر یک مدرسه دخترانه به مراتب مشکل تر از وزیر بودن است و گاهی یک مدیر مدرسه با مشکلاتی روبرو میشه که حل و فصل اون عقل 10 تا وزیر رو لازم داره. وی در سال 1333 به همراه تنی چند از همکارانش انجمن بانوان فرهنگی رو برای دبیرستان‌های دخترانی اون دوران تأسیس کرد و در سال 1335 به عنوان یکی از اعضای هیئت رئیسه شورای همکاری جمعیت‌های بانوان ایرانی انتخاب شد. فرخرو پارسا همچنین نخستین مدیر کل زن در ایران بود. در سال 1339 با آغاز به کار دانشگاه ملی ایران وی عهدهدار سمت مدیر کلی دبیرخانه دانشگاه ملی ایران هم شد. انتصاب یک زن به این سمت اعتراضات زیادی را در محافل اداری، فرهنگی و سیاسی تهران به راه انداخت ولی مقامات دانشگاه تونستن از برکناری فرخرو پارسا جلوگیری کنند. پارسا در دوران ریاست دبیرستان به گفته خودش از طریق محمود کشفیان وزیر مشاور و حسن علی منصور به حزب ایران نوین دعوت شد و از بهمن سال 1341 یعنی از روزی که رفراندوم اعلام شد در جریان جدی کارهای سیاسی افتاد و قبل از اون وقتی که از کار مدیریت دبیرستان فارغ میشد سری به زندانها هم میزد و به زنهای زندانی درس میداد. وقتی خبر رفراندوم رو شنید با خودش گفت باید زنها هم در رفراندوم شرکت بکنن. هر روز با عده‌ای از زنها راه میافتاد و این در اون در میزد تا برای اون زنها هم در رفراندوم حق رأی بگیره. در دوره 21 مجلس شورای ملی اون به همراه 5 زن دیگر نخستین زنان راه یافته به مجلس شورای ملی بودند. اون همزمان جمعیت زنان دانشگاهی را هم راه اندازی کرد که بعدها فصلنامه‌ای به نام آزاد زنان نیز منتشر کرد.
او که در دوران نمایندگی به مسئله آموزش پرورش اهمیت فراوانی میداد، معاونت پارلمانی وزارت آموزش پرورش را که از سوی هویدا به او پیشنهاد شده بود پذیرفت. فراخرو پارسا وقتی معاون وزارت آموزش و پرورش میشه، طرح اصلاح طبقه بندی معلمان رو برای بهبود وضعیت شغلی آنها تهیه و تصویب میکنه و با اجرای قانون استخدام کشوری در این وزارتخانه نزدیک به 50,000 معلم و کارمند پیمانی رسمی شدند. بر اساس اسناد ساواک این انتصاب موجب نارضایتی روحانیان شده بود. وی 3 سال معاون وزارت آموزش پرورش بود تا اون که در شهریور سال 1347 امیر عباس هویدا درباره او دوباره از این دعوت میکنه تا مسئولیت جدیدی به عهده بگیره. فراخرو پارسا در یادداشت‌هاش از قول هویدا مینویسه: میخواهم آموزش و پرورش فرزندان این مملکت را به دست یک مادر بسپارم. از این رو در سال 1347 به عنوان نخستین وزیر زن در تاریخ ایران به عنوان وزیر آموزش پرورش انتخاب میشه و در این مدت چندین تشکل ویژه زنان مثل انجمن بانوان فرهنگی، شورای همکاری جمعیت‌های بانوان ایرانی، سازمان زنان ایرانی، خانه زن، شورای ورزشی بانوان و جمعیت زنان دانشگاهی ایران را پدید میاره. در دومین سال وزارت خود قانون خدمات اجتماعی زنان و دختران را اجرا میکنه که بر اساس اون دختران هم مانند سپاه دانش به خدمت آموزش و خدمات آموزشی و بهداشتی در مناطق مختلف به خصوص به روستاها اعزام شدند. از اونجایی که اون زبان عربی را از درس‌های اجباری دبیرستان‌ها حذف کرد، به ارزیابی گواهی‌های طلاب حوزه‌ها در آموزش و پرورش پایان داد و چادر رو در مدارس منسوخ کرد و این اقدامات در پرونده اون در ساواک به علت مخالفتش با اون سازمان منظور شد. در این دوره روحانیانی که نسبت به انتخاب یک زن به عنوان وزیر خشمگین بودند، وقتی کمیسیون رسیدگی به ارزش تحصیلات تحصیلی طلاب منحل شد، دوباره اعتراض کردند. در مقابل این اعتراضات خانم وزیر دستور داد برنامه درسی تعلیمات دینی، تعلیم قرآن و فقه اسلامی رو در برنامه آموزشی بگنجونند. گویا در هنگام وزارت وی، سید محمد بهشتی و محمد جواد باهنر در امر تهیه کتاب‌های درسی از مشاورین فراخرو پارسا و از حقوق بگیران اون وزارتخانه بودند و مرکز اسلامی هامبورگ سالها زیر نظر محمد بهشتی از فراخرو پارسا بودجه دریافت میکرد. محمد بهشتی حتی از طرف همون وزارتخانه به مأموریت‌هایی از جمله به آبادان فرستاده شد. محمد جواد باهنر نیز از وزارت آموزش پرورش تحت وزارت فراخرو پارسا امتیاز تأسیس چند مدرسه ملی مذهبی را گرفته بود که در نقاط مختلف تهران قرار داشتند. پارسا در 7 اردیبهشت سال 1353 پس از 6 سال و نیم از مقام وزارت کنار گذاشته شد و جای اون رو هوشنگ شریفی گرفت. اون که در اون زمان بیش از 30 سال در آموزش پرورش خدمت کرده بود بازنشسته شد و کمتر در محافل سیاسی حاضر می شد. در این زمان مطب شخصی خودش رو راه میندازه و در عین حال در کلینیک مدرسه آمریکایی در تهران و کلینیک کودکان به صورت رایگان کار میکنه. 2 سالی هم در رادیو ایران برنامه‌ای درباره زنان تهیه میکنه و همچنان در نشست‌های جمعیت زنان دانشگاهی حاضر میشد. در روزهای انقلاب پارسا در لندن بود. وقتی به اون توصیه میشه که به ایران برنگرده، میگه من کاری نکردم که بترسم و حتما به ایران برخواهم گشت. با بازگشت به ایران مشکلات شروع میشه و در روز شنبه 27 بهمن اون و همسرش رو دستگیر میکنن. مدتی بعد همسرش تیمسار احمد شیرین سخن آزاد میشه و فراخرو پارسا به زندان اوین منتقل میشه. وی با اتهاماتی چون حیف و میل اموال بیت المال و ایجاد فساد در وزارت آموزش پرورش و کمک به نشو و نمای فحشا در آموزش پرورش و همکاری مؤثر با ساواک و اخراج فرهنگیان انقلابی از وزارت فرهنگ ایران و غیره در دادگاه انقلاب اسلامی شعبه تهران به ریاست صادق خلخالی بعد از 9 جلسه محاکمه به اعدام محکوم میشه. اون در دفاع خود گفت:
متاسفم از اینکه اتهاماتی به من وارد شده که دلیل و اساس محکمی نداره و این عمل باعث تشتت افکار من شده. در اتهامات وارد شده به من حتی دین مرا مورد تردید قرار دادن و من باید بگم که مسلمان هستم و شیعه به دنیا آمدم و انشالله شیعه هم از دنیا خواهم رفت. راجع به غارت بیت المال که بزرگترین اتهام منه، باید بگم من این مسئله رو تکذیب میکنم، زیرا در تمام طول خدمت من نه کار مالی و نه سر و کاری با حساب و دفتر داشتم. اینها که به من اتهامات دزدی چند میلیونی وارد کردن، باید بگویند این پولها را من از چه طریقی و از کجا سرقت کردم. اون به عنوان مفسد فی‌الارض در 57 سالگی در تاریخ 18 اردیبهشت سال 1359 برابر با 8 می سال 1980 در تهران به دار آویخته میشه و چون طناب دار پاره میشه تیربارانش میکنن. تاریخ اجرای اعدام فرخرو پارسا روز تولد فاطمه زهرا تعیین شده بود. مرده‌شوهای انقلابی 57 از شستن جسد فرخرو پارسا که به نام مفسد فی‌الارض اعدام شده بود حتی خودداری کردند و به ناچار زنان خانواده پیکر اونو شستن. فرخرو در آخرین شب زندگی در وصیت‌نامه کوتاهی می‌نویسه که وصیتی ندارم، زیرا که اموال زیادی هم ندارم و آنچه دارم مصادره شده است. به کسی بدهی ندارم و اگر از کسی طلب دارم خود داند که آن را به فرزندان من بدهد. می‌دانم و وجدانم راضی است که گناهانی که در کیفرخواست به من نسبت داده شده و مواردی که ذکر شده مرتکب نشدم. جانماز مرا که تسبیح و حلقه و ساعت من نیز در آن هست به همسرم بدهید که به دخترم بدهد. دادگاه بین زنان و مردان تفاوت زیادی می‌گذارد که امیدوارم آتی برای زنان ایران بهتر از این باشد. پولی را که در زندان دارم بین زندانیان قسمت کنید. روز 19 اردیبهشت 1359 فرخرو پارسا در بهشت زهرا به خاک سپرده میشه، اما هنوز مدت زمانی از خاک سپاری نگذشته که سنگ قبر رو بر سینه خاک جا خوش نکرده بود. بولدوزرها رو میارن و قبر رو با خاک یکسان میکنن. چندی بعد فرزندان او یاد مادر رو فقط با ذکر کلمه مادر بر روی سنگ گرامی داشتن. چند روز دیگر گذشت که باز هم بولدوزرها رو آوردند و همه سنگ قبرها رو خرد کردند.